سلام به مخاطبای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بدون معطلی بریم ویدیو رو ببینیم. این ویدیو از یک پدریه که داره از پسرش یه فیلم یادگاری میگیره که پس زمینه یه چیز هولناک ثبت دوربین شده. نگاه کنید. Y luego así, mira. Ándale, con vuelta y todo. No estoy bien. Échale el final, el paso fuerte. ¡Tarán! ابی دیت یک مادر آمریکاییه و صاحب 2 فرزنده. یکی از فرزنداش در طول شب بیدار میشه و شبگردی داره و اونا مجبورن که شبا به اون سر بزنن. ابی و همسرش دوربینایی یا اطراف خونه نصب کردن که اگر دوربین حرکتی رو تشخیص داد به تلفن‌های اونا اعلان ارسال کن. در دسامبر 2025 درست قبل از کریسمس حدوداً ساعت 1 بامداد زنگ هشداری دریافت میکنن که پسرشون توی حال داره بازی میکنه. شوهر ابی به آرومی از رخت خواب بیرون میاد تا به اون سر بزنه که ناگهان با صدای جیغ پسرشون روبرو میشه. با عجله در اتاق خواب رو باز میکنه و پسر رو درست بیرون میبینه که حالت وحشت زده ای داره. ازش میپرسه چه اتفاقی افتاده و پسرش به اون میگه که عروسک جن روی قفسه تکون خورده. ابی و شوهرش فکر میکنن که پسرشون فقط خیال پردازی کرده. اونا میرن فیلم دوربین رو تماشا میکنن به امید اینکه ثابت کنن عروسک نمیتونه خودش حرکت کنه، اما چیزی که توی فیلم میبینن همه چیز رو زیر سوال میبره. Did you catch it? دیدینش؟ دوباره نگاه کنیم. وقتی که زوم میکنه تقریبا میتونیم یه چیزی رو ببینیم که حرکت میکنه. به دلیل زاویه دوربین فقط بخشی از اون قابل مشاهده است. اما چند تا بیننده اظهار نظر کردن که به نظر میرسه عروسک جن به سمت کودک دراز کشیده شده. بعضیا فکر میکنن که اون عروسک به سمت کودک دراز کشید. بعضیا هم فکر میکنن که اون عروسک تسخیر شده. خیلی‌ها میگن به خاطر هوا یا لرزشی که توی خونه هستش جابجا شد. اما ابی اصرار داره که هیچ توضیح منطقی برای اون چیزی که توی اون شب اتفاق افتاده وجود نداره. این ویدیو از یک فروشگاهه. کارمندای فروشگاه دارن از فروشگاه بیرون میرن و زمانی که دارن میرن متوجه میشن توی فروشگاه یک خبراییه و مرددن برای اینکه برن آیا کلیدا رو بردارن یا نه. گویا ترسیدن، فکر میکنن که این نمیتونه یه مشکل الکتریکی ساده باشه. حالا بیایید بریم از زبان خودشون ببینیم و بشنویم که چه اتفاقی داره میافته. Okay, guys, we were literally just about to leave my store when shit just started flickering again. This is the second time it's happened. My car's over there, and I'm shaking right now. okay, and her keys are in the bag, We need to go. We need to go get my keys. and the light turned on. I don't want to go. Okay, well, I'm gonna literally record this whole thing just so you guys can see what happened. I'm literally so scared. Okay, something. The bathroom light's on too. Just like, bro, why are my keys on the floor? They were not there. Like, I did. I just put them on the desk. Like, oh my god. What the hell? This is literally insane. همونطور که به آرومی به سمت عقب حرکت میکنن یه چیزی از روی پیشخوان جلوی سر میخوره و با صدای بلندی به زمین میخوره. هر دوتاشون وحشت میکنن. برای لحظه هیچ کدوم نمیدونن چه کار کنن، اما اون به کلیداش نیاز داره و با وجود اینکه هیچ کدوم نمیخوان وارد بشن بالاخره تصمیم میگیرن که برن. اونا از درگاه آشپزخونه وارد میشن. مشخصه که اوضاع وخیم شده. اشیا روی زمین پراکنده هستش. انگار کسی همین چند لحظه پیش یه سری چیزا رو به اطراف پرت کرده. الان هیچ چیز تکون نمیخوره. چراغا اینجا دیگه سوسو نمیزنه.
و هیچ کس دیگه‌ای داخل فروشگاه نیست. اما بیشک اوضاع به هم ریخته هستش. هرچی که بود تا وقتی که اونا برای دیدنش نیومدن آروم نگرفت. چهره نیک گویای همه چیز هستش. در ادامه ویدیو اون دوتا توی اتاق پشتی دور مانیتورهای امنیتی نشستن و سعی میکنن تصمیم بگیرن که قدم بعدیش چی باشه. با اینکه شیفتشون تموم شده اما خیلی میترسن که دوباره از توی فروشگاه رد بشن. به همون اندازه هم از اینکه بخوان توی فروشگاه بمونن نگرانن. هم که نیک بلند میشه تا توی دوربین مداربسته چیزی رو نشون بده، کنارش یه صدای مهیبی میاد، انگار که یه چیزی توی اتاق پرتاب شده باشه. Just watching the cameras and stuff is still flickering and going on, but nothing happened back here, and we need to go home, and this is so freaking terrifying. We're 50 minutes past our shift because of this shit. We closed at 10, so we need to like, it's so dark because all the light switches are over here. Stop it. Stop it. Go. Okay. Go. Okay, this is what I mean. This room is over. God. This is what we're dealing with. Oh my god, yo, what the Bro, Nick, did you do this on purpose? I- Did you fake this? No, I'm gonna beat the shit out of you, Nick. Stop! You're literally. Are you? No, wait, no. Nah. No. That didn't just We literally looked away for like 2 seconds. 'Cause, like, what در نهایت اونا تصمیم میگیرن که دیگه نمیتونن داخل بمونن. برای همین به بیرون میرن تا منتظر مدیر بمونن. اونا نزدیک پنجره‌های جلویی ایستادن و مدام فیلم میگیرن و از پشت شیشه مغازه تاریک رو زیر نظر دارن تا مبادا یه اتفاق دیگه‌ای بیفته. اون موقع است که چراغ‌های بالای پیشخوان جلویی شروع به تکون خوردن. به جلو و عقب میکنن. نه به آرومی، عمدن. درا قفلن و آیسی خاموشه. هیچ کس داخل ساختمون نیست و با این حال چراغای سقفی همچنان در حال نوسان هستن. بعد از ضبط همکار نیک میگه که دیگه شیفتای آخر شب رو کار نمیکنه. نیک بحث نمیکنه بعد از چیزی که تازه دیده. باورش سخته که فروشگاه اصلا خالی بوده باشه. Okay, we're gonna peace out for the night. Okay, we're gonna peace out for the night. I can't even put the key in. This is what we deal with at Twirls and Twirls, and no one believes us because who would? Who really would? And the backlight's on. Please, it's fucking possessed by a demon, so I'm No, quitting. the light's still on. Like, which one? I don't think we turned it off though, but now the machine lights are on. Good. This is great. This is great. Okay, guys, I'm here alone. It's a few days later, and it's 6 o'clock. I'll show you the time. The lights are freaking flickering again. The music is being wacky. The speakers are in the ceiling. Like, this is literally insane. And now they stopped. And now they're like, this is what I mean. Nothing. Like, I don't know how to explain this. The switch is right here. این یه کلیپ دیگه‌ایه که بعداً فیلم برداری شده. چراغای بالای سرشون دوباره داره شروع به چشمک زدن میکنه. با وجود اینکه هوای بیرون آرومه و بقیه برق ساختمون پایداره، ولی اینجا داره با سرعت زیاد و کم نور چراغاشون چشمک میزنه. صدای موسیقی قطع و وصل میشه و به گفته خودشون انگار داره ترسناک میشه. انگار کسی عمدن سیستم رو داره دستکاری میکنه. یک به آرومی دوربین رو به اطراف میچرخونه تا نشون بده که اون در جلو تنها. نه مشتری هست نه همکاری. هیچ کس نزدیک کلیدها یا بلندگوها نیست. مخصوصا برای وسط روز این فضا نامناسبه. تقریبا انگار این فروشگاه ثابت میکنه که هر چیزی که هست داره تسخیر میشه. چون معمولا این اتفاقات توی شب میافتاده ولی حالا توی روز هم داره این اتفاقات میفته. نزدیک به پایان کلیپ نیک اعتراف میکنه که برای این کار به اندازه کافی پول نمیگیره و راستش رو بخوای میخواد که از اونجا بره. It's 11:29. Me and Nick were supposed to leave here at 11 o'clock, but weird shit is happening. A chair fell. There's lights flickering Literally, on there the is machines. lights flickering A everywhere. chair fell. It's freaking me out. I mean, what the is that? There's actual footsteps going on in the ceiling right now, and something just fell over here. Is anyone there?
I'm scared. Stop! Stop! Oh my god! Stop! Stop! بچه‌ها می‌بینید همزمان هم دوربینای مداربسته رو نشون ده هم خودشون. این خانم و نیک توی اتاق نشستن و مشغول مرور فیلم‌های دوربین مداربسته هستن و توضیح میدن که اوایل همون شب صندلی‌های قسمت جلویی به طور تصادفی و خود به خود واژگون شده. درست توی همون زمان چراغ‌های فروشگاه شروع به سوسو زدن کردن و تقریباً انگار تمام ساختمون به چیزی که نمیتونستن ببینن واکنش نشون میداد. اونا بی سر و صدا به مانیتور اشاره میکنن و در مورد اینکه کدوم زاویه دوربین رو بررسی کنن بحث میکنن که یه صدای بلندی از جایی درست بیرون اتاق به گوش میرسه. بعد از این اتفاقات اونا بدون اینکه کلمه حرف بزنن هر دو از دفتر میرن بیرون و دوربین رو به زمین میذارن. فیلم به کلیپ دوربین مداربسته ای از اوایل همون شب برش میخوره و لحظه که دقیق افتادن صندلی رو نشون میده. هیچ کس نزدیکش نیست، هیچ چیز به اون دست نمیزنه. این حرکت ناگهانی و شدیدی هستش، انگار با ضربه محکم به پایین کشیده میشه. سپس ویدیو به صحنه‌ای که بعد از طریق تلفن همراه زن در دست گرفته شده پخش میشه. همینطوری که داره توی فروشگاه قدم میزنه، یه چیزی با صدای بلند نزدیکش به زمین میخوره. اون دوربین رو میچرخونه و صندوق پول که محکم روی پیشخوان قرار داره حالا طوری روی زمین میفته که انگار یکی محکم هلش داده. اون فوراً نفس میزنه و تا این مرحله یه چیز واضحه: هر چیزی که توی این فروشگاه وجود داره به زمان، روز و تعداد افراد حاضر یا اینکه آیا کسی اونجا رو تماشا میکنه یا نه وابسته نیست. و ویدیو همینجا به پایان میرسه. این ویدیو از یک دوربین مداربسته هستش توی یک خیابون مسکونی آروم. یه صاحب خونه دوربین رو برای نظارت خونه خودش نصب کرده بوده، ولی حالا ببینید توی کوچه چی رد میشه. یه موجود تاریک توسط دوربین ثبت میشه. به نظر میرسه که در جاده بیرون از ملک این مرد یه سایه سیاه در حال حرکته. طبق افسانه‌های محلی گفته میشه که این شهر توسط یک موجود تاریک مرموز تسخیر شده که فقط زمانی که کسی در شرف مرگ ظاهر میشه. و شبی که این فیلم ضبط شده بوده، آپلود کننده اصلی ادعا میکنه همسایه اونا ناگهان درگذشته. حالا به نظرتون این یک تصادفه یا یه چیز بسیار شوم‌تره؟ این ویدیو هم توسط دوربین امنیتی ضبط شده. درست دوربین مداربسته داره توی کوچه رو نشون میده و انگار یک مرد پروانه‌ای رو روی ویدیو ضبط کرده. توی یک محله‌ای در ایالات متحده ما یه سایه مرموزی رو میبینیم که انگار بر فراز آسمون داره پرواز میکنه. نگاه کنید چقدر این سایه بزرگه. حالا از 2 تا دوربین این موجود ثبت شده. Oh my god! What is that? این ویدیو یک کلیپ کوتاهه که توی تیک تاک خیلی وایرال شد. یه دوربین امنیتی لحظه‌ای رو ثبت کرد که یه زنی دراز کشیده بعد داره با حیوانات خونگیش استراحت میکنه که اتفاقات وحشتناکی پشت سرش داره میفته بدون اینکه بدونه. Que choca contra la pared y da la impresión que la traspasa. Según esta mujer, tras el ladrido de su perro asustado y verlo salir corriendo, es que revisa lo que captó la cámara y se encontró con esta perturbadora escena.
بچه‌ها دیدین سگ اون خانم از این موجود میترسه و به زمین میخوره و سریع اونجا رو ترک میکنه و واقعا اون سایه 2 بار خودش رو نشون میده که سرعت خیلی بالایی هم داره. در شب 21 دسامبر 2025 تد گوین علاقه‌مند به ماشین در حال رانندگی در جاده خلوت توی یک پارک تجاری بود که به دلیل تعطیلی شبانه بسته بوده. اون به دنبال جایی در این پارکینگ وسیع و خالی اداره می‌گرد تا از ماشینش فیلم بگیره و در صفحش منتشر کنه. هیچ کس بعد از ساعت کاری توی این منطقه نیست که میتونه کمی ترسناک به نظر برسه، اما اینجا اون میتونه موتورش رو هر چقدر که میخواد با صدای بلند بدون اینکه کسی بخواد سرزنشش کنه یا پلیس بهش گیر بده برونه. بچه‌ها حالا نگاه کنید همسایه‌هاش رو بهش چند بار گیر دادن وقتی داشته رانندگی میکرده توی خیابون. حالا اومده یه جای خیلی خلوت که هیچ کس نبود دیگه. خب حالا ببینید چی ثبت دوربینش شده. به گفته اون در حال رانندگی در یک پارک تجاری واقع در سن پترزبورگ بوده توی فلورید نزدیک به محل زندگیش که متوجه میشه یه فرد قد بلند به سمت وسیله نقلیه‌اش داره میاد. حالا این فیلم هم از دشکمشه و هم دوربین داخلی که توی ماشینش هست. نگاه کنیم. حالا فقط ظاهر شدن یه چهره تاریک نیست که اونجا خیلی عجیب. یه جزئیاتی داره که باید با دقت مطرح بشه. اولا اینکه چرا باید کسی اونجا باشه که لباسش کاملا مشکی باشه. نگاه کنید اونجایی که داره فلش میزنه قبلش نبود، اینجا ظاهر میشه. حالا دوم اینکه اگه قرار بوده پنهان باشه، مثلا یه نفر اونجا خودشو پنهان کرده باشه، چرا الان خودشو داره نشون میده؟ بعد اینکه اگر قرار بوده آدم ربا باشه که اصلا جلو نمیاد. حالا اینکه واقعا این چیه و چه کسی بوده نیاز به تحقیق داره که فکر نمی کنم این شخص دوباره برگرده و اینجا رو نگاه کنه ببینه که اون چی بوده، چون دقیقاً توی تایمی بوده که اونجا تعطیل بوده، اصلا قرار نبوده کسی باشه. این دوربین مداربسته داخل یک آرایشگاه گرفته شده. اینجا کار تتو انجام میشه. حالا جایی که ادعا میکنن اتفاقات ماورایی زیادی افتاده. بچه‌ها ببینید این دوربینه به حرکت حساسه. یه دفعه در باز بود که بسته میشه. میچرخه، هیچ کس دور و بر نیست. اگر با دقت نگاه کنی یه سری مثل اورب یا سایه دیده میشه. یه عروسک هم هست که داره کلا برای خودش میچرخه. بریم سراغ یه دوربین امنیتی که قبل از تصادف یه صحنه ای رو ثبت کرده. بچه یه بار قبل از تصادف رو ببینید. یه سایه سیاه
میاد کاملا سیاه، اصلا آدم نیست. و درست همون لحظه یه ماشین و سایه سیاه از جاش تکون نمیخوره. به نظرتون این چی میتونه باشه؟ این ویدیو توسط دوربین رینگ یه خانواده در صبحی که قرار بوده آروم و معمولی باشه ضبط شده. اونا تو خونه بودن و داشتن از آخر هفتهشون لذت می‌برد که یه اتفاق وحشتناک میفته. ببینین. She cleans, so whenever we looked out the window, I showed you how she cleans. Georgie, Bobby, George, just say it again, mira. Huh? Show her around. Look it, I'm gonna clean the shelf. I'm gonna clean the shelf. See it? I'm gonna clean the shelf. She wanted him not to be deceived by appearances for beauty. Look at it, clean. Look at what I did. I did it. Nobody opened the front door to reveal beauty. Nobody's out there. Yeah. Huh? The devil. You guys are lying. The devil's coming. The devil's coming for you guys. چیزی که این موضوع رو نگران کننده میکنه اینه که از قبل هیچ دری زده نشده بود و در اصلا باز نبود که بخواد با یک باد گشوده بشه. حالا اگر با دقت نگاه کرده باشید یه سایه خیلی کمرنگ همزمان که در کاملا بسته میشه و این آقا میره اونجا، میره از طبقه، میره از پله ها بالا. فقط باید خیلی ریزبین باشید. این ویدیوی ترسناک و مرموز اواخر شب ضبط شد در حالی که گروهی از زنان در حال خرید بطری‌های شیشه‌ای بودن و قرار بوده سریع و بی حادثه برن خونه. یه اتفاقی ثبت دوربین میشه. حالا با دقت نگاه کنید. این ویدیو خیلی کوتاهه اما چیزی که داخلش ثبت شده چیزی از ترسناک بودنش کم نمیکنه. درست قبل از اینکه اون موجود دیده بشه چند ثانیه این خانم میسته، ولی بعد از اینکه میره داخل یه موجودی کنار دیوار ظاهر میشه که اصلا شبیه یک آدم نیست، کاملا سیاهه. در سال 2009 شکارچی موجودات افسانه‌ای به نام مایکل گیر با یک دوربین حرارتی پا میشه میره توی جنگل‌های کارولینای شمالی. اون کلا مشاهده میکنه رفتارهای عجیب حیوانات رو. شب دوربینش رو توی جنگل کار میذاره و بعد چیزایی که ثبت دوربین شده خیلی عجیبه. بریم ببینیم. دوربین این موجود رو ثبت کردش. میگه
هر وقت که این ویدیو رو میبینم از ترس وحشت میکنم. یه چهره تاریک که یواشکی داشته نگاه میکرده و انگار حرکاتش تقریبا هیپنوتیزم کننده بوده و بعد توی جنگل محو میشه. این آقا برای اینکه بتونه رفتار حیوانات رو بررسی کنه یه سری طعمه لابلای درخت گذاشته بوده، گویا این رفته بوده دنبال اون طعمه ها. این ویدیو کمی قدیمیه و برای هم اصلا مربوط به هوش مصنوعی نیست. این آقا توی راهرو داره میره و دوربین مدار بسته داره کار خودش انجام میده که یهو این بنده خدا با سرعت میخوره اون دیوار. حالا اگر با دقت نگاه کنید یه نیروی نامرئی که کاملا مشخصه عین یه سایه سیاه اونو هول میده. این ویدیو هم از یک دوربین مداربسته هستش. یک شنبه شبه و مردی در حال بررسی فیلم‌های دوربین امنیتیش بوده که متوجه میشه یه چیزی عجیبی داره توی پیاده رو حرکت میکنه. نگاه کنید، زیر نور چراغ خیابون داره قشنگ حرکت میکنه، ولی این اصلا آدم نیست. کاملا یه دست یک رنگه و کاملا هم شفافه و هیچ سایه‌ای هم نداره و درست مثل یه انسان راه میره و بعد از چند دقیقه محو میشه. به نظرتون این چی میتونه باشه؟